اتفاقی بس. نه صبح تا رفت. ممنون. تو خوبی؟ میگم یه جلوی نه یه زینه باشو بوی طرفت و ایده ها یه نلیون همون باجره او باد به طرف را؟ و ایده متقب پیدای بود دارم سنت سکوری بیری برا بده افانی خواهی رو دم یایو آقا یه بار مزید زید بسته برا قبل الان اجازه نشه کار تکتی باش من قول نچردی و میزمی سیته قدنا من سوسی ایتش کار کنی براش کار میخواد کار موشی کار بچش مشکل چه بگم آقا سلام. آقا من امروز یه کمی کار داشتم دیگه واسه همین دیر اومدم. اگه اتفاق افتاد اینجا نه اتفاقی نبست نه رفت با جله مخت تنای رو نشست گوشیانا چیزایی دو بله من را برامت مجید اومد. نه ایش که اصلا اومیدو من دیگه یه کارهای داخل شهر داشتم یه طول کشید الان هم دیر اومدم. طوری نیست مادر اصلا خیلی بش نیست مادر بزرگ چه رفته باید؟ صبح زیرن الان اومدن اون دیرتر یا همسایه گنی پرمشو اون میتونم گوشینه نیر تعلیق زنده اون امیر زبان میر میزنم به امیر. زمت بزنگی دوش امیر رو به زنگ میزدم جواب نمیداد. جز خود گوشیش در دست راست نجور هیچ آره بوق میخره. هیچ الو بیا. الو امیر خوبی؟ کورنی امیر این چند رو کور بیری خب باشه زیبیو آقا گفت چی؟ دیگه هیام بیام نزدیک چه میرون تا بیامونه دیگه چه هست آقا هر روز همسایه چی گوسفندا رو میبرد قبل از ظهر میومد دوباره بعد از ظهر میرفت. چطور مادر بزرگ اصلا صبح صبح ذکر الان نومره الان دیگه نزدیک عصره. مزاله میره اتفاق رستان دوش خود هم میبینیم مزیده تردیدی چه گلتونه برام هر سی وش بام میخواب را یکی ننون و ایره واسه یکی سی نیسه چو کنیته رو چاوسی هن نیسه بیا آقا بلند شو بریم دم در بینیم امیر میاد یا نه. نزدیک میرم گفت چند دقیقه دیگه میام. نزدیک دقیقه دیگه اگه نزدیک میرم باید نزدیک باشه. خودش سومده منتظر تو بیرم اتفاقی بس. نه صبح تا رفت ممنون. تو خوبی؟ الان نومر سیسه را باید جله من نکنم میخوام را باید جله همسایه گی میتونم باشونه نه انگه چند نیست چه کنیتش چهار کلان تموم کرده نیست چه کنیتش چه همونو بچه تشویسی ره الان من اومد دیر رو بیخوام نمارت حالا؟ صبح زی باز رو بیومره نومر پس نره نومالش میخوام تا اینا بینا قبل رنگ کار دارم این تازه اومد گوشه ناشون زنگ باش دوش مزید من میره تعدید چیگی جلتون رو توشون واسه ترسون مزید رفته بود
اسماعیل اونو نبود؟ نه گیمه خواب تا میشنه هم برای بسنده تماشی فصل پیاده اومد باشه به چه رفیقانم و یه خون کار داشتی باشه رو تمرات آجای بیام تخموش رو زنگ مزای گوی گیر یا خب این چند رو خود بیسی سیه زنگ میده سرنده با متایی سام نفر برو ارزوگی شد دسته لحشه داده تو باز پند درست خوبه مشکلی ناره مجید خمیر و ما اگه امیر ساختمون دومونی نفروخته دوشمه گیه نفروخت دیر کنه من راه سنده این کنایه خواهد کار داشتم گم نجرانی بون به تو نگفتم بفایی چون کارم همون روز اول تمام بود یا یه خورده توشش برای یه زانشابه زیاد تا اون سی و کوه شاد داشتنش باید زیبا تا برای شو بی تا برای هوا یعنی خواب زنی نه آنده ده نه تا داره برو خود کنیم نه زور نام آمد نه نه من برای کوره دیش بیانم دله نمیتونه کرده اکنون تو رو برای خوش کنیم لازم خبره مهر نمید من نباورد میشه باز حداقل 5 سال این علف شدیدش بود دیگه اصلا چند نیست شاید ساتی رو انجام میشه بس وقتی چند اون بود پیگان چند ساتی هست دیگه میتونه کوتاه کنه نه کوتاه بیوش نمی تایرو نه مثلا تا اون من آیا بعد از پای برم شده او طور بعد از پای ایتر دوشی هر آکو جره برای بیرون های خاک این طرف بیلال ماشین هم پرتگال شان یا برده شد تا باش بکو انا باش امیر خود بالا
رو باجله خسته نبود سلام خوبی؟ شما یالا خوبی؟ میگم یه جلوی نه یه زینه باشو بوی طرفت ویدا ها یه نلیون همون باجره او بار به طرف را؟ ویدا متقه بگه ها دیمش تنها پیش رو چه دیدی؟ این دقیقه خوش تینا بیا چه باز نه خود اینا مطمئنی؟ کانونی؟ یعنی عشق بستانه همین برن حسابی یعنی متقه بگه Io. Oh? No, şahsen rafta bu mor. Gele ya. Sen çiğ mi? Bakın hamuru. بزن Charlie! یه زینه نمی باید جلوی این طرفه خب باشه دست در نکنه آی بشه خدا هر برام بالا الان روزا چی کوتاه بیان سی همه زورنامه آماده نی به تازه برای
از اون بعد ما مال نبیرم دیگه میخواد جلو نموید میگم هر چی گفتم محل امین این برای حبسه شب ما بود گنیال مال خمونه كنا استفاده شو کنیم مزید ادشی که جعل مال خمونه همه استفاده کنیم روان بعد نمیگم زاره تبود اسکورا نه الان انت رفتی بدونی زمین قد رفت زمین مال مزید خشی این ارباب چیه زمین مال مزیده سندش هم همه چیز درسته همه چیز درسته فقط مرام سنه نام خیلیش رفیقه نام ماشی من یه خام یه درو نام کارش داره تا آم شده آرشان مزید تو مایله شکلی روش خیلی دونسته بالاخره ما فکر کنیم مزید همیشه کارش درویه خواهد من خاص یعنی این سند من بسون این سند دومینه عند من نامش مثلا دومینه و نامش نیست ارباب هم مورد که خواهد میکنم بچه میره دیدم باید میکنم مستقب انا پیل داخل نسید ارباب گو ها درو کنه خواهی طوری بین خمو و از زمینو خرابو بری انسان رو مزیدی رو ازتون شده و چی رو مایی رو درست لهم و چی دیگه چه این هم واسه با دست مدی دیگه مزایش اطمینان نام و امیر ما نگونسه میخواست نده بزنه نام دیده باران زنده بخون جواب ندارم شما هر سنه دومرینه امضا کنیم ده هیچ چیزی درشون نیست امضاش نکنه اون رو مال بریم چه سیمته؟ دوست آرام خانه برداشت بود تاسو رو مالت رسیده امیر ما زمین از به نام و فکر نامه یا هم اساسات کنیدن سیستم دلت رو مدرسی هم میدونم چی دیدم در ها؟ امیر میگم این پشت سرمون نیست مادر بزرگ اون پیان باش نیست تو دارم همه چی تسخیل است زر بالاخره پیدا تو بی اصلا زر زیر مشکلی نیست مادر بزرگ بزنه به این طرف تا جلو برو داخل چطور؟ تکور بی که قال قراری نی و سید قایمی بود که نام پیدای بود زیاد سنه سکور بیری
با تا داشت کار داشتم اصلا گوشی تا جواب نیری دقیقا یه پیامی برسی آوا بره ما هم کار داشت ما یه هری میره بره به طبعا داخل آقا بیا الان تو بریم در این حسان واسه کنم حالا بی امضا کنی سنده مو میره نبیری آوا خبرم نراز زنگ جواب نیری دیگه راه تا میگرم این کار تا داشتم بریم. بعد دوش امضا میکنم ما گفتی را بیا برو هم گفتی امضا نکن با امضا میکنم الان مشکل است من نه ما برو با صبح نچردم گیری باشه صبح بیا تا امضا کنم ما در منتظر تا آسان به دفتر نه هیچ خبری بر نبی اون از زیرو بفرما فعلا بشون اینو خبرم ناشه تاریخ نیا بود که من هر روی بیام الان شوی خواهم برم خیلی منتظر تو آسانی بود و هر سه روز تو یه ماه اذیت بود بعد گم امضا میکنم 200 میلیون رو تا امضا کنم ما هم راه یه جای کار داشتم من هر زبان با سیت بگم بران کرو نه سیم من گو ولی تو وقتی ما قرار داریم آقا یه پیامی برم منی رسم میام سر قرار کارو پیش اومد تاریخ نیا بود که تو بی خبر بکنی بری من تاسی آوا و مادر بزرگ هم نگفتم دست راه تو ضروری این را به ما شکر اگه امیر تشانه زاتا تومت به ما زیره مجید تومت بزنه بگه امیر زمین فرانسیس دروچه دوسته چه درونه چه بس هم کوه زمین دنیا فراتو شواهد ایتو نشونیدن ارباب پول زنزه مزید که امیر مشتری اوسا ساختمون دیره چرا داخل دفتر خونه خاطر وکی اینطوری به ما گفت. نه نه آه سیتا زور نمید امیر اومد؟ ها امیر اومد امیر خوبی؟ خوبی؟ سلامت بودم من نگم نی خبرای باجه داشتانه باشی سلام علیکم خوبی خسته نبود الان باز هم تیگم میخواد چه حدس رو بگیریم ما هر وقت 200 میلیون پیل آوردی یا امضا کنی من 200 من به مزید گفتم قبول نکن قبول نچه من امضا میکنم تو رو میقدر با صحبت چرا داری گفتی باشه صبح بیا با هم میریم داخل دفتر من نگفتی همه سند نرامد تا امضاش نچردی سندم بردم نشون دام مشکلی نهایست خب مشکلی نداره یعنی ما که فقط می‌کنیم مشکل همون 200 میلیون آه یه چیز داستی کنو چی دست در نکنه میخورم نخواه 50 کیلومتر سعی نرامد بودلو 50 تون سعید نه ولی وقتش نبود من با مزید صحبت چرا اگه پیل نرارم چی 200 من میخوام برم بعدش هم پیشا من خیلی گوسنده رو بایستی چه مزید یه حرکتی که بریم بزرگ تجربه مزید خطر دونی چطوریه من خیلی به دستش ناراحت بودم گفت نباید بیاین اذیت کنی طرف خوری کنی مزید هم فشار ساشن حق داره ساختمش رو زوران زمین تحویل دار خواهی زمینش تحویلش بره این همه برنامه پیش میاد اگه خواهن ساختمون رو درست کنن هوا سرد زمستونه میتونن دروده کار کنن تا هوا خوبه خواهن کار کنن من نیتم ساختمون نمیتون بره بش من مرشد خوبه یا نمیتونم حالا ایشالا شما این برن کورو حالا خب من میخواد چه هر روی جان شو بود من تحت فشار اومدی که کار من حل کنی که پیلی سری کار من حل کنی نه اون روستا باشی که نوعی وردشی نه ایطوری و طوری توی ناره نتاش باز Şöyle, şöyle, buraya bak. Buraya bak. Gel.
اومدیم یه مقاش شدیم یاده بینی سامون ای بعد میاریم این هم دیگه ترشن بعد میاریم خوش حالا به زاری به تمام برام شو بیرو بیرون برام دمات سنه برو هرچی روزه توی باسی خانم بچی تو اینی خانده سدر نکنه ما با هم قرار نمیرم معامله نچردیم من گم نیا ابزاک نیا سنی آقا زمین تا ترویج روکی من به خواهی شما من به تست هرچی روی نیست کار همین چو از گم منی تام بگو تو هم قول گفتی ایایو نیا من گم نیا آقای محترم ما با هم معامله انجام ده زمین تا ترویج روکی بیا زمینش ترویج چیزی طوری کنی تو نیام تایی درو قبطی زنوسی چی هم کار داشتن طوری که نبود من بیکار نیستم هر روی همه رانه پیاده بیام همون زمین دومنی هم مال خمه اصلا با تو هیچ وقتی نارچی میرو مال خود نیست تو مال کنه تو زمین تا ترویج روکی من دوش بعد گم گو امیر بیا شکایت کنه چون تو تو ماشین شکایت تو بس زدی برا درو کردید کو زمین برا اصلا خیر بود دم یارو آقا یه بار مسجد زید بس برا قبل الان اجازه نه شکایت کنه دور نیست برو عقب باشن ما رفتار تو حرف بیچش كنت نايم شو تصحى دي حرف زیرو همه شقیقت قوغت ما انا امي خب. كوزا ميجي فروت تو گفتی امیر تیمان خوب آفری تا تو قلت لي نزدی بالا فروت دور نیست ولش کن دو تلفنش میدش الان تو مشکلت تمام حلش مشکل این آقای محترم او به موچل می فشار میاره بیا سند امضا که برش بدنی کنم هر روی بیام بیرون امضا کنم 200 میلیون فیلم بابا نه اگه نیرم چه کنم من برام ما من امضا نیخرم نمی‌کنم. پیچینا بر به تر رو ما امضا میکنم از تو ستوری سنی یه طرز حرف زنی تو خنی بود چی طوری حرفی زنی واسه تنی رای طبق قانون پیگیری برو شکایتی وانه کن مزيد نيتاش كاتي عشان چی سنی تره ستوری تره کوری دونی چی تره ما این کارزنده داریم هر چه روز تو مزیدی خب من کار دارم من زندگی دارم من دیگه میخوام هرچی رو بیام میره این همه رانه پیاده بیام نه خسته و بیرون خب برای طبق قانون شکایت کن طبق قانون خیلی بخواه برم با این قانون برم زندو خب تو برای تو شکایت مزید هستی ولی مجازه نرم خب باش برش کار یه چای بخوریم فعلا. دست دهنه که توی سیتونو هرچی رو هرچی بیا رو چای بخواه بخوریم بیا یه چای بخوریم یه گوله دستی تو دوش شدی بعد کن گو اگر امیر ما شکایت کنه پا حرف ما هست بهتره بگین من تو شما هزار تا حرف رفتاره بیا خانم چی بفرمایید دوش همه تو مزایی گفتی امیر خیلی تو مزیده خب امیر کوری بعد کن گو اگر مزیدی دور کنه همی سبگه بذاره نبود ایمان برسی امیر کوری نه سیسی میمزیده شیشانه ازیاد کنه بفرمایید من این طور بیان آیشای توی نکنی یه جواب ببینم و میخوام برم بفرما تو بگوشی تا دست در نکنه همه چی درست نیه کنم من مسخره کنم چای بخور بیا بفرما دست در نکنی جاب توی نیکی من بونه سراب یه ما تو این نیکن یه ما گون با اخر طبق قانون پیش برو انی خیلی 200 میلیون ما به تا به امضا یه ما حرف این نیست قانون دیگه چه آقا ایشان یه معامله با هم انجام ده زمین تا تحویل رفته زمین آقا نه تحویل بده قانون دیگه ما یه مزیر و ایشان ما نبونه سرا و تو بزن سر آقا اصلا او آقا به چه دلیل ما او زمین هم مثل نونو ده دلیل است خب ما هم وقتی نانم دلیل نیستنه ما هم دلیل نامش رو امضا کنم ده به اتفاق راست آقا مرد قرارداد گفتی باش من قول نچردی و می زمین سیته من نوشتم قرارداد نوشتم تو مزید ادگو این زمین ادامه قول شدگی باش این زمین در ازای او زمین من گفت این ساختمون هزینه چرا باشه الباقی هر چی هزینه چه کی فعلا من سعی نرات الان دوباره 200 میکنم بالا 200 من همون ساختمون دوونی همون روز اول بگفتی آقا یه تونه هزینه ای ما 50 تومن تاش می‌نوشید
بیای سند بزنناش حقتون راحت کنین حیمانه مزید اصلا سیست دروچه تو خود بچیدی تا برای پیجی رو بوم نه راست بیان ارباب زنگ زد من ارباب الچا زنگ با کار خطا کنی با برای سنده ببینی زمین رو ببینی نه راستی درو کنه نه بو حرف چی گوش بجری انشاءالله خشتو هر رو مزید آزاد کنه ما خشمون نیاد نیخیم چگاهی رو خون نیای فقط پیدی ما ببینی تا به امضا کنی همین ساختمون شبرش نه نیازی رو ساختمون اصلا مزید ساختمون میخواد همون زمیشه چه ساختمون ساختیه خب با پیل ساخت وقتی قولی کنه متسکنو الان شاید گوتی یعنی مصر تو میدیست نفیده مشکل نیست دویست من از زور کنی اهلیه امضا کنین امضا کنی قولی دین دست خطی دین مدنی تمام به حرفت اعتماد کن چون اون روزی وقت اعتماد شما در رو قیبزی رو کار داشت کار داشتم دلیل نیوی با یه دقیقه یه زنجی بزنی یه گوشی اصلا تیم نبید کامی رو چونه اگر قولی دین دست خطی دین تام باشه من باید صحبتی کنم اگر بخوایی و حرف نه من اصلا به حرف شانه قول نام 200 میلیون از زور کن واسه بیا بروش ما تا بیا انجام نه طوری کنی شاید یه مدرکی ببینم و یه جروی ببینم و چون باور کنم اینا نمیتونن هیچ بدی سوم بمت ای رای قبول چیکنی تا من نمیتونم قبول کنم مطمئن خب، برو با همین مثلا. آشا میکاست احمدی هم از تو چه داره من رفتی نار ما اصلا کار اصلا چه حقی دار بیای ما اذیت مبراده چرخ داره زمین چه خواهی بری ما ده اعصام رو دست بچه. بری براده خب براده خواهی چه کارش الان تنظام میدی تقصیرتونه آقا من بخاطر تو چه نه چون مزه شکایت کنه مزه من دفتر من رفت نایش خود براش فقط دینا من سوسی. نتش کار کنی براش کار خب برا میخواد کار مشکار بچش میخواد را خوبی حلش کنی ایمانی خیلی خوبی حلش کنی برا مدناسی تو سوسه خواهد کمش برا بده اینجا بقى بلدین درو چه دوری دارم آمد دلیل هم چه درو خب کنم مزید دلیل ایسی به درو چه مزه یه آدم ایله چیه فرده میسه بایی صحبت کو بیل برن سند امضا کنی خیلی راحت تو حاضری برم بزندون به خاطر سمت زمین دونانی رو زالن این چی میرم چطور دونی نیری تو هیچ کاری نچیر کن مزید کاری هم نچیر چیش کن. نیست یه ضربه زیر سر آقا این خیلی چکنی برای 200 منه بیا تا امضا کنی متصادی بیست من بیارم وقتی تو باید معاف کنم وقتی هر لایه بهونه یوری نامه نیستان دارم خب باشه نامه بینیست برو نه صبح بنویسم طرف یعنی دوباره از صبح بیان صبح 200 منه بیا همین نامه نیستی انا من ننوشتم روز 200 منه مرام من باید یه مردیتی برانسی مزی چی باور کنه من بهش های قولی سری من مزید یه دارن صبح برگا بیا آخر مزید باشه برای ای تری قول کنی تا مد یه قول نچه کنم خدا مشکل بشه تقصیر بشه قول نچه هم نمیتونم امضا تو خود زمین تری سری چطور نیتری امضا کنی هلا تاع الصبرة نشوفوا بيقرا ایشاد تا باید صحبت کنیم تو ایشاد تا ای وسط ازیتی واضحش کنیم سنده بزنه نام و آقا برم مزید افن ندا بیای رو جو فهمان ازیاد اما هشت کاشی قاسم چه یه همه چه انجام میدیم این ترو رفتم و من باش یه صبح سر کنم ولی اگر دوباره از این زهر تو بدون چون مقصر خطونی خیلی آرامش داشته بود ربطی هم از این آره شاید سال سلام تاکید باش خالص سلامة ولی باید صحبت کنیم باشه
ای بخیر سکیه نه سوال میخوش مزه میام لا تصل تمام بيتش روشن کنی میشه تش روشن کنی کام رنگی نام مجید تو 600 بخیر زمینه بزنی نامش لا تصل نفسی کنی ابراهیم وسیله آواج با هنوم ابراهیم بیاشو کاپشان وسیله هوای سردی آقا دوش کردم میدو نه تا پس اینچه میبینش کشم آقا با ساده برام ماشین رو بیارم تا بخوام با همون ساعت کلی چشم همه گفته بودی دادا پیام دار که دو برش اساسا همه آشا کردی؟ نه سو برام آقا تمام برام ماشین رو بیارم دخواه وسیله بسونم بیارم سنه من خواستم چه کنم کسی بود چه؟ یه مشکلی پیش اومده خواستم رفتی مشکل چه بود؟ هیچ الان برام تو صحبت کنم بگو من چه بود؟ چه اتفاقی هست؟ نه الان برام کارت انجام بده وقتی نیست تو بگو هلا ازلا نارم بگو من چه بود؟ من نمیخوام الان چی میگم تا صبح و سیتی
اتفاقی واسه مشکل شده. نه مشکلی خب باید نباید کن ولی نه راستیش نداره. میخوای الان بگوش؟ نه الان کارت هست تمام کنه واسه مثل گوش نکن بدم گوش دارم من رو اکسی گوش نمیره؟ میتونی فقط تبریک طبعا نمیتونی طرف نشد تبریک شد طرف تفریح ها هوا عاوز بود طبعا باشه ابرا ماشین شده Bitte. دیگه رفتم دی در ما همین زمین مزید تغییر کنم هنگ زمین مال مزید خوش بود همین قدر همون که داخل سنن نوشتی همین قدر گوشی من خراب بود سیمین جو ترس من خراب بود Sen bakalım nasıl bir kafası maşın. ها پیاده اومد چون رفتم در پیاده Onu az onu kafası hiç gerçekten kötü korsi. نه اشکنام رفتم در همسایه هم خود اشکنام حساب زگی نیپرشو ستا بر از اون واسه زور نامه زور منتظر بیام شد زور بیاور Ben de piyasal oldu der bile. Annem diyor nasıl diyorsun yani? آه اسمی Tablam şey bozuyor abi. Bakayım tabii. نه اون کارم Nelerdir? نه یا اونو
ايوه طب مش هيجي على بعضه يلا بس ده طب شجع اخو شنو؟ جه هذا بس صدق زونه غریب داشنا خبزة؟ نه بالتواضع طبعا الخطأ ولا بناخد الأشياء من الأشياء وازشكم تشنه بازم خانه چی دور مزیه أميرة شو بدي ويستمنا بابرنا تازة من البنونا وانا برسل ولی مزه قوي كده زيد خام مفتي زمين صارو This, this, يا خبير يا هيكار كده كده ما يخاف الظالم
بگو. بیا او بخیر بیا. بیا چه بخیر او بخیر. گویی نه او چی پاشو؟ چی منی بیدا؟ خوش کو بیدا. Oh, gaat het er?